درود بر شما دوستان عزیز و همراهان مجموعه حساب تویو. من بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. بچه‌ها، در جلسه گذشته موضوع ماهیت بدهکار و بستانکار رو با هم بررسی کردیم. جلسه خیلی طولانی با هم داشتیم و من سعی کردم که در ساده ترین شکل ممکن موضوع بدهکار و بستانکار رو براتون شرح بدم، توضیح بدم. اگه جلسه گذشته رو ندیدین حتما پیشنهاد میکنم برگردین جلسه گذشته رو کامل تماشا کنید. اما این جلسه ما در فصل سوم در قسمت پنجم در این بخش از فصل سوم خودمون هستیم و موضوع کدینگ حسابداری رو میخوایم با هم بررسی کنیم. این جلسه قراره که یه سری از نقاط ناتمام جلسات گذشته که در رابطه با خود بحث حساب، موضوع بدهکار و بستانکار، موقت و دائم صحبت کردیم، این نقاط در این جلسه با همدیگه تقاطع داشته باشن و به همدیگه برسن و یه تصویر کاملتری رو تو ذهن شما ایجاد کنن. چون من همه چی رو پاورپوینتی بهتون گفتم و ویژگی های مختلف گفتم، ولی اینا یه چیزای ناگسسته نیستن و اینا به هم دیگه یک پارچه پیوسته و گسسته هستن. حالا اینکه چرا گسسته هستن و چطوری اینا با هم دیگه اتصال پیدا میکنن، این جلسه میخوام خیلی جالبتر براتون توضیحش بدم. بریم سراغ موضوع این جلسه، کدینگ حسابداری. بچه‌ها، یه موضوعی وجود داره به اسم زبان که در دنیا استفاده میشه. ما مثلا در کشور ایران داریم با زبان فارسی با هم دیگه صحبت میکنیم. در کشورهای مختلف هم بسته به نوع کشورش یک زبان یا چند زبان رایجه، از اون زبان استفاده میکنن و با هم دیگه ارتباط میگیرن. خیلی کلی بخوام نگاه کنیم، به صورت کلی انسان با توجه به اون فرایند تکاملی که از ابتدا تا به امروز طی کرده تبدیل شده به یه موجود اجتماعی که با هم نوعای خودش ارتباط میگیره و دوست داره که ارتباط بگیره، دوست داره تعامل برقرار بکنه. ما در زندگی روزمره خب اگه یه جا بشینیم و با هیچ کس صحبت نکنیم افسرده میشیم، ناراحت میشیم، ولی همین که مثلا یه سری از نزدیکانمون هستن باهاشون ارتباط داریم، صحبت میکنیم، خیلی برامون روحیه بخش، انگیزه بخش. اگه بخوایم آموزش ببینیم، خب زبان خیلی مهمه برای بحث یادگیریمون و کلا پیشرفت همه جوامع. یه ابزاری درش داره استفاده میشه برای ارتباط به اسم زبان. خود زبان این که حالا یه ابزاره به کنار، ولی زبان یه مجموعه ای از نشانه های قراردادیه که انسان ها در بین خودشون به وجود آوردن برای اینکه بتونن با هم ارتباط بگیرن. یعنی چی؟ یعنی من مثلا وقتی به شما عکس بستنی رو نشون میدم، خب اینو متوجه میشید که این چیه؟ یه خوراکی خیلی خوشمزه‌ایه به اسم بستنی، ولی چرا بهش میگیم بستنی؟ چرا این اتفاق افتاده که ما وقتی بستنی ببینیم تو ذهنمون این کلمه نقش ببنده یا کلن واژه بیانمون بستنی باشه؟ چرا مثلا بهش نمیگیم گوجه؟ چرا بهش نمیگیم مثلا هویج؟ خب این منطق خاصی نداره، یعنی اصول و قاعده خاصی نداره. چرا؟ فقط این که حالا در طی زمان و با تکامل زبانها این قرارداد به وجود اومده در بین آدما که خب به یه سری نشانه ها مثل این نشانه سمت راست بگیم بستنی و بخونیمش بستنی. و خیلی جالبه که بدونید ما بجز زبانهای گفتاری و نوشتاری مرسوم، ما وقتی میگیم زبان بیشتر تو ذهنمون زبان فارسی میاد، زبان انگلیسی میاد، مثلا زبان چینی میاد، روسی میاد، عربی میاد، این چیزا رو بهش میگیم زبان. ولی جالبه که بدونید ما بجز زبانهایی که باشون صحبت میکنیم یا مینویسیم، زبانهای دیگه ای هم داریم. مثلا زبان مورس داریم، زبانی که دیدین مثلا تو این فیلم ها
زندانیا میخوان با هم ارتباط بگیرن از طریق مورس با هم صحبت میکنن. تو اینترنت بزنید میاد زبان مورس چجوریه و اینا. خودم بلد نیستم، فقط در حد اینکه بخوام اینجا بهتون بگم. زبان باینری داریم، زبان 0 و 1 که مربوط میشه به زبان ماشین، زبان کامپیوتر. زبان اسمیت داریم، زبان بریل داریم، زبان برنامه نویسی داریم، زبان اشاره داریم. خب همه اینا رو عنواناشو توی گوگل بزنید میاد. نمیخوام اینا رو اصلا بشینم توضیح بدم چیا هستن، ولی مسئله اینه که ما کلی زبان داریم و فقط هم زبانهای نوشتاری و گفتاری مرسومی مثل همین فارسی و انگلیسی و کلا زبان کشورها نیست. زبانهای مختلف به وجود اومدن برای کارهای مختلف و هر کدوم یه سری قواعد و قوانین دارن. مثلا همین زبان فارسی، یادتونه توی دبیرستان توی راهنمایی ما یه درسی داشتیم به اسم ادبیات فارسی، یه درسی داشتیم به اسم دستور زبان فارسی که دستور زبان فارسی میومد به ما قوانین گفتاری و نوشتاری فارسی رو به صورت درست و صحیح آموزش میداد. این فعل، این نمیدونم صفت، این اول میاد اون آخر میاد، اینجا باید اینجوری بنویسیم، دیکته کلمات اینطوریه. و خب یه سری قوانین و قوانین داشت دیگه که ما اگه واقعا بخوایم فارسی رو به درستی استفاده کنیم، به درستی بیانش کنیم، حتما باید از این قوانین و مقررات تبعیت کنیم. چرا باید تبعیت بکنیم؟ یه قرارداد، یه چارچوبیه که خیلی قبل تر از ما یه سری آدم‌ها اینو نوشتن. به مرور زمان این قوانین آپدیت شده، بروز شده، تکامل پیدا کرده و ما هم باید طبق همون چارچوب عمل کنیم و نمیتونیم خارج اون چارچوب بریم. ما نمیتونیم اون قوانین رو عوض بکنیم. پس زبان‌ها، حالا چه زبان فارسی باشه، چه زبان مورس باشه، چه هر زبانی، یه سری قوانین دارن، یه سری دستور و قرارداد دارن که باید رعایت بشه. زبان‌ها به جز بحث قرارداد و قوانین هدف دارن. هر کدوم از زبان‌ها در جهت برطرف سازی نیازی به وجود اومده. مثلا زبان فارسی برای ارتباط بوده، زبان انگلیسی برای ارتباط بوده. تو کشورهای مختلف حالا اینا مدل‌های مختلف تکامل کردن، یکی شده فارسی، یکی انگلیسی شده. یا به فرض مثال زبان بریل برای اشخاصیه که بینایی ندارن، خب باید به صورت با حس لامسه شون لمس بکنن. زبان مورس مثلا برای اینه که من تو فیلم ها فقط زندانیا رو دیدم با هم صحبت میکنن، مثلا زندانیا با هم صحبت بکنن برای اینکه میخوان از زندان فرار کنن. یا زبان اشاره برای اشخاصیه که قدرت شنوایی ندارن، خب با اشاره با هم صحبت میکنن. یعنی یه هدفی به وجود اومده و یه نیازی بوده که این افراد اومدن این زبان‌ها به وجود اومدن و افراد ازشون استفاده میکنن. و جالبه براتون بدونید که حسابداری یک زبانه. حسابداری هم مثل بقیه زبان‌هایی که الان براتون معرفی کردم یه زبان هست و واقعا ما میتونیم حسابداری رو یه زبان فرض کنیم و در واقع مثل همه زبان‌ها دارای قوانین و مقررات خودشه و با هدف خاص خودش به وجود اومده. حسابداری زبان مشترک تمامی حسابدارهاست و زبان مشترک تمامی کسب و کارهای دنیاست. درسته که ما تو حسابداری بین الملل، در حسابداری خارج از کشور ممکنه روال و قاعده مثلا کارمون کمی متفاوت باشه، ولی شما اگه یه ذره مطالعه کنید حسابداری کشورهای دیگر رو، بازم میبینید که قواعد اصلی، قاعده‌ای که حسابدار رو دنبال میکنن یکیه. در واقع به حسابداری میگن زبان کسب و کار یا زبان تجارت. حسابداری زبان تجارته. مثل بقیه زبانها که یه صفتی دارن، یه کاری انجام میدن، کسب و کارها با همدیگه به زبان حسابداری صحبت میکنن، به زبان حسابداری به همدیگه گزارش میدن. و اگه یه سرمایه گذاری، یه بانکی، یه شخصی بخواد یه عملی در رابطه با کسب و کار انجام بده، اولین چیزی که میخواد گزارشات حسابداریه که ما بهش حالا اینجا میگیم با زبان حسابداری به وجود اومده. حسابداری به ما چی میگه؟ ببینید حسابداری اگه زبان باشه داره به ما
یه دیتایی رو میده دیگه. مثلا ما وقتی داریم با هم صحبت میکنیم به هم دیگه داریم دیتا میدیم. حسابداری به ما چی میگه؟ حسابداری با اعداد و ارقامی که در قالب گزارشات به استفاده کننده ها ارائه میده از طرف اون کسب و کار حرف میزنه و سخن میگه. یعنی با زبان خودش که اعداده و گزارشاته و چهارچوبای مختلف گزارشیه داره حرف میزنه با اشخاصی که ازش استفاده میکنن. و خیلی خلاصه میگه که حال کسب و کار من چطوره. حسابداری داره اینو به ما میگه که الان کسب و کار من حالش خوبه یا حالش بده. آیا کسب و کار من الان مسیر درستی رو داره میره؟ آیا کسب و کار من مرده و تا ضرر و زیان اساسی نداده باید منحلش کنم؟ و خیلی سوالات این مدلی، مثل اینکه آیا کسب و کار من این کسب و کار خوبه و باید درش سرمایه گذاری کنم؟ این چیزها رو حسابداری به ما میگه با زبان خودش که زبان حسابداریه. و اگر هر کسب و کاری بیاد از حسابداری و قاعده درستش و قوانین درستش استفاده کنه و اونا رو در کسب و کار خودش پیاده کنه، خیلی راحت میتونه به این سوالا پاسخ بده. همه اینا رو گفتم، برسیم به موضوع اصلی که موضوع کدینگ حسابداریه. در واقع اگر ما حسابداری رو زبان تجارت و کسب و کار بدونیم، خب هر زبانی یه الفبا داره. مثل فارسی که میگیم الف به پتسه، حسابداری هم یه الفبا داره که از طریق اون الفبایی که گزارشاتش شکل میگیره و میتونه با بقیه حرف بزنه. الفباش میشه کدینگ حسابداری. اینا رو گفتم که براتون اول یه تصوری از زبان حسابداری ایجاد کنم، بعد ریستر بشیم بریم سراغ کدینگ. پس کدینگ حسابداری الفبای حسابداریه. الفبایی که حسابدارا ازش استفاده میکنن، حروفای مختلف رو کنار هم مینویسن تا یه کلمه شکل بگیره. کلمات رو میارن باز کنار هم که یه جمله شکل بگیره و اون جمله میاد با استفاده کننده ها صحبت میکنه. به اون جمله میگیم گزارشات. یعنی تیکه تیکه موارد مختلف به هم میچسبه تا یه گزارش به وجود بیاد. حالا اینکه اون جمله چجوری به وجود بیاد، اون کلمه چجوری به وجود بیاد، این میشه قواعد و دستورات حسابداری که اینا رو هم ما باید یاد بگیریم. یه بار دیگه بیاید حسابداری رو با هم تعریف بکنیم. حسابداری 3 مرحله داشت. مرحله اول شناسایی رویدادهای مالی بود که در واقع در فصل بعدی خیلی در موردش صحبت میکنیم. مرحله بعدی ثبت رویدادهای مالی بود و مرحله بعدی گزارشات بود. در واقع ما اگه تو مرحله دوم بخوایم رویدادهای مالیمون رو ثبت بکنیم، ثبت رویدادها در قالب یه سری قوانین انجام میشه. مثل قوانین مثلا همون بدهکار بستانکار، مثل اون دائم و موقت، یا مثلا سطوح حسابای مختلف که خب اینا بهتون توضیح دادم تو جلسات گذشته هر کدوم از اینا رو. به این قوانین و مقررات میگن استانداردهای حسابداری. و حالا اگه ما بیایم با همین قوانین و مقررات ثبتشون بکنیم، در واقع بعد از اینکه ثبت کردیم اینا رو باید مورد چینش قرار بدیم و در قالب گزارشات ارائه بدیم. حالا اینکه میگم ارائه بدیم، الان دیگه نرم افزارها خیلی راحت به ما گزارش میدن خودشون، یعنی مثل سابق و گذشته نیستش، اما به هر حال ما باید این کار رو انجام بدیم، از نرم افزار گزارش بگیریم. خود چینش این محتواها باز با استانداردهای حسابداری انجام میشه، با گزارشاتی که با فرمت‌های خاص و استانداردهای خاص به وجود اومده و استانداردها میگن که چجوری ما این گزارشات رو بدیم و گزارشات رو به دست بیاریم. مثلا ما خب یه سری رویدادها رو ثبت کردیم، به این شکل در اومده. اگه بخوایم ارائهشون بدیم شاید این شکل مناسب و شکلی که بخوایم متوجهش بشیم نباشه. برای همین ممکنه مثلا با توجه به اون قوانین و مقررات ما این شکلیش بکنیم
و گزارشات رو در قالب قابل فهم و استاندارد و هماهنگ با بقیه کسب و کارها در بیاریم و اون مدلی گزارشش بدیم. این میشه یه فرایند ریزتر از این دوتا مرحله ثبت تا گزارشات که ثبت ما با قوانین و مقررات انجام میشه، تهیه گزارشاتمون هم با قوانین و مقررات انجام میشه. در واقع من خواستم الان اگه چیزی به اسم کدینگ حسابداری شنیدین بدونی که نقشش چیه. نقشش کجا بود؟ تو بحث ثبت بود. ثبت رویدادها در چارچوب قوانینی انجام میشه که یکیش میشه کدینگ حسابداری. و الان من این موضوع رو بهتون کامل آموزش دادم که بدونید کدینگ حسابداری در کجای این ماجرا قرار میگیره. بچه‌ها خودمونیم. من احساسم اینه که خیلی براتون دارم عمیق مباحث رو آموزش میدم و خیلی خوشحالم از این موضوع که دارم خیلی تخصصی نگاه میکنم و این دیدگاه رو برای شما هم باز میکنم که شما هم مثل من خیلی عمیق‌تر یاد بگیرید. از یه طرف خیلی خوشحالم از این موضوع که دارم براتون خیلی تخصصی و بنیادی مفاهیم رو باز میکنم. از یه طرفم به همون اندازه استرس دارم، ناراحتم سر اینکه نکنه دارم خیلی توضیح میدم و شما رو گیج میکنم بدتر. نمیدونم، بین این دوتا کفه ترازو موندم و میدونم که اگه بخوام خیلی حرف بزنم شاید براتون خسته کننده هم بشه، ولی ممنون میشم اگه به من تو کامنت های موضوع بگید. یعنی واقعا من بین این دوتا موضوع و بالانس کردن این دوتا موضوع خیلی موندم. اگه دوست دارید خیلی خلاصه تر بگم موضوعاتو و عمیق نیام بررسی کنم، تو کامنت ها اینو بنویسید برام، یا کلا هر توصیه‌ای نصیحتی برای من دارید بنویسید، من بتونم از اون استفاده کنم، آموزش‌ها رو بهتر کنم. حتما یادتون نره تو این جلسه برام کامنت بذارید و بگید که خیلی توضیح میدم یا خیلی توضیح نمیدم. و اما بریم سراغ کدینگ حسابداری. تعریف کدینگ حسابداری. خیلی صحبت کردیم در رابطه با زبان. کدینگ حسابداری یه نوع الفباه، ولی خب اگه بخوایم یه تعریف ساختار منتر و اصولی تری ازش داشته باشیم میگیم کدینگ حسابداری به زبان ساده میشه نوعی ساختار و استاندارد از دسته‌بندی حسابها. خیلی ساده. کدوم حسابها؟ حسابهای گروه حسابها، حسابهای کل، حسابهای معین، تفصیلی، اینا میشن حسابها. و کدینگ حسابداری یه نوع ساختاره، یه نوع استاندارد برای دسته‌بندی که به منظم سازی عملیات های مالی میپردازه. و یه موضوع هم که خیلی کمک میکنه اینه که یک پارچه میکنه زبان حسابداری رو در بین استفاده کننده ها. یکی از چیزایی که ممکنه مثلا ببینن حساب رسا بحث کدینگ حسابداریه، ببینن کدینگش اصلا درست اومده بالا، اصولی هستش نیستش، و در واقع خیلی مهمه که بتونیم کدینگ درستی داشته باشیم و از اون استفاده کنیم. اما بچه ها همین کدینگ یه انواع مختلفی داره. داخل اینترنت که بزنید انواع کدینگ حسابداری براتون اسمای مختلفی میاد، مثل کدینگ حفظی، کدینگ متوالی، کدینگ سلسله مراتبی، کدینگ توده‌ای، کدینگ وجهی، که من این جلسه خیلی میخوام براتون بحث کدینگ متوالی رو توضیح بدم. بچه‌ها مرسوم ترین شکل کدینگ حسابداری کدینگ سلسله مراتبیه. یعنی بیشتر از این کدینگ استفاده میکنن، چه در نرم افزارهای حسابداری چه در حسابداری سنتی، و این کدینگه که الان جای بقیه روش انواع کدینگ رو گرفته. و من بابت همین در ابتدا این جلسه رو اینجوری پاورپوینتاشو درست کردم که بیام دونه دونه کدینگا رو بهتون توضیح بدم. بعد دیدم که چقدر پاورپوینت‌ها زیاد شد و چقدر اطلاعاتی که شما الان نیاز ندارید داره بهتون داده میشه و این جلسه واقعا نیازی نیست انقدر شلوغش کنیم و بهتره که اصل کاری که کدینگ سلسله مراتبی هستش رو یاد بگیریم. بقیه انواع کدینگ هم بهتون میگم، ولی در فصل کدینگ حسابداری، فصل 6، یه فصلیه که میخوام یه ذره تخصصی تر کدینگ رو بهتون آموزش بدم چون خیلی مهمه و الفبای کار ماه. ولی خب تو این جلسه صرفا بسنده میکنیم به تعریف کدینگ سلسله مراتبی.
بریم سراغ تمرین اول. این جلسه استثناً من تمرینی در پاورپوینت براتون ندارم و برای اولین بار میخوام از محیط پاورپوینت خارج بشم و یه ذره عملیاتی تر شما رو ببرم سمت نرم افزار و در محیط نرم افزار بهتون نشونش بدم. چون من حالا درسته که پاورپوینت خوبه، ابزار مناسبیه و میتونه قشنگ به صورت شکلی بهتون یه سری چیزا رو آموزش بده، ولی جای نرم افزار رو نمیتونه پر کنه. جای یه نرم افزاری که خب همه چی توش آماده است و به صورت عملیاتی تر میتونیم ببینیم نمیتونه پر کنه. برای همین من ترجیح همین بود که بریم سراغ نرم افزار و کدینگ رو توی نرم افزارم بهتون نشون بدم. من از محیط پاورپوینت خارج میشم و این چیزی که الان داریم میبینید محیط نرم افزار سپیداره. من حالا نمیخوام این جلسه اصلا بهتون سپیدار رو آموزش بدم، فقط میخوام بهتون بگم که کدینگ چیه. نرم افزار سپیدار مثل همه نرم افزارها یه بخشی داره به اسم کدینگ حسابداری. حالا اینجا اسمشو گذاشته درختواره حساب‌ها، چون حالت درختی و شاخه‌ایه این اسمشو گذاشته درختواره، ولی همون کدینگه. بچه‌ها ببینید اینجا رو، اینا رو می‌بینید الان من غیر آبی دارم می‌کنم، موس منو ببینید. این حسابایی که الان لیستشو داریم اینجا می‌بینیم همون لول اول حسابای ما که بهشون میگیم گروه حساب هستش. ببینید اینجا الان گروه حسابای مختلف داریم: دارایی جاری و غیر جاری، صاحبان سهام، فروش، بهای تمام شده، هزینه، سایر، حسابای انتظامی و شاید من چند تاشو بهتون توضیح نداده باشم، ولی اینا هم حالا در آینده بهش میرسیم. میخوام بگم که همه اون توضیحاتی که من تا الان بهتون دادم همش در چارچوب همین نرم افزاراست. یعنی سعی کردم که توضیحاتی باشه که اگه شما آموزش دیدین بعدن نرم افزار رو دیدین براتون ناآشنا نباشه. یادتونه من اینا رو شاخه‌ای میکردم، زیر مجموعه باز میشه. ببینید الان مثلا من دارایی‌های جاری رو باز بکنم، یه سری گویی‌های بنفش رنگ میان، به اینا میگیم حساب کل، یه لول ریزتر شد. دوباره اینا رو باز بکنم، این گویای زرد حساب معینن، هر کدومشون هم دارم. ببینید چقدر زیاده، برای همین تو پاورپوینت نمیشه اینا رو نشون داد. این کدینگ حسابداریه بچه‌ها، یعنی همون زیر مجموعه تورا که اینجا دیدیم کدینگ حسابداریه و من کلن جلسات پیش سعی داشتم اینا رو بهتون بگم. حالا نکته‌ای که هست، ببینید بچه‌ها، من وقتی روی حساب میرم، مثلا حساب معین که میرم، اینجا سمت چپ برای من یه سری ویژگی‌ها میاره. چند تاشو بهتون گفتم. مثلا حساب صندوق ریالی من ماهیتش بدهکاره. ماهیت رو بهتون گفتم چیه. اینجا داریم ماهیت بدهکار، ماهیت بستانکار، ماهیت مهم نیست. مهم نیست چیه؟ بعدم بهتون میگم. یا مثلا بحث تفصیل پذیر داره، بحث پیگیری داره، بحث ارزی داره. اینا رو در آینده به مرور عجله نکنید، بهتون توضیح میدم. ولی ببینید چقدر اون توضیحاتی که من بهتون دادم نزدیک به این توضیحاتی که در سیستم وجود داره. و این یه کدینگ حسابداریه، یعنی کدای گروه حساباش با 11 شروع شده. ببین مثلا گروه حساب 11، گروه حساب دارایی جاری 11، بعد زیر مجموعه هاش با 11 شروع شدن، دو رقم خودشونو دارن. حسابای معینش با 11 شروع شدن، دو رقم کلشونو دارن و دو رقم بعدی برای خودشونه. اینا ساختار یه کدینگ استاندارد حسابداریه که همه چی توش رعایت شده. هم کدبندی داره که بهش میگیم کدینگ، هم عنوان داره حسابا و هر کدوم از این حسابها نگهدارنده یه بخشی از فرآیند مالی شرکت ما. مثلا صندوق ریالی داره موجودی صندوقامون رو نشون میده. مثلا موجودی کارتخوان داره اون موجودی در راه کارتخوان ما رو نشون میده که هنوز به حساب بانکی نیامده. و به همین شکل بقیه حسابا هم همینه. این جلسه نمیخوام خیلی باز بکنم، ولی میخوام بهتون نشون بدم که کدینگ واقعا چیه. کدینگ همینه، یه چهارچوبی، یه نمودار شاخه‌ای به این شکله که هر کدوم از اینا رو باز بکنم ببینید همشون دارن همه چی. و همه اون ویژگی‌هایی که بهتون گفتم در نرم افزار تعریف میشه. ماییم که به نرم افزار میگیم کدوم حساب من بدهکاره، کدوم بستانکاره، کدوم بحث مثلا سود و زیانی و ترازنامه‌ای بودن رو می‌بینید اینجا مشخص می‌کنیم اینا هستش و به این شکل ما کارمون رو پیش میبریم. خواستم فقط یه تجربه‌ای به صورت عملی از کدینگ داشته باشین
در آینده حتما بیشتر به سمت نرم افزار میایم و در آینده همه ویژگی هایی که بهتون نشون دادم الان کم کم بهتون آموزش میدم، عجله نکنید. این بود کدینگ حسابداری ما، الفبای ما برای زمانی که بخوایم از حسابداری، از زبان حسابداری استفاده کنیم. تا جلسه بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. جلسه بعدی در واقع میشه فصل بعدی که فصل رویداد مالیه و قراره که ما اونجا خب من بیام بهتون بگم رویداد مالی چیه. حالا قبلا هم گفتم ولی اینجا مفصل تر میگم. حتما جلسه بعدی رو از دست ندید. ممنون که این ویدیو رو تا آخر تماشا کردین. تا جلسه بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. حتما هم نظر یادتون نره که باعث دلگرمیه. خدا نگهدار.